تو ефір 2 دقیقه. фарух то худат ба ин сюжет боварӣ дорӣ? он дуруст ҷамъ шудааст. ман дар бораи дуруст ҷамъ шудан намепурсам, дар бораи барои чӣ мепурсам? ин эфири субҳ аст. мардум оромӣ мехоҳанд. ман медонам агар мо худамон ором набошем, бинанда инро ҳис мекунад. تو ефір 1 دقیقه وقت موند. пас чӣ пешниҳод дорӣ? ба эфир набароем. شما جدی گفته ایستاده اید؟ бале. فاروق این تصمیم مسئولیت دارد. мефаҳмам. фарух мефаҳмӣ барои ин чӣ саволҳо мешавад? мефаҳмам. як вақт ман ҳам сюжет мекардам ба роҳат дар эфир пахш мешуд, аммо зуд фаромӯш мешуд. медонӣ наврӯз дар дарвоз наздик аст. дарвоз ба ин чӣ рабт дорад? дар он ҷо мардум ба эфир тайёр намешаванд, ба зиндагӣ тайёр мешаванд, бе нақша, бе камера. биё бо ман меравем, аммо на барои навор, барои дидан. агар бе сюжет баргардем, пас бо таҷриба бармегардем. кай меравем? имрӯз майлаш меравем. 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 ромиз ба фикр ота задӣ. чиро фикр дорӣ? зангириро падару модар пофишорӣ доранд ки оиладорат мекунем, вале ман ҳоло тайёр нестам, чун духтари ба диламро пайдо накардаам. зиқ шудӣ. мисли худат ягон сабзинаи серангро пайдо мекардагистем. ягон сар бетоқӣ намондааст. дар сари тоқидор ҷон меякае. ман кун ака, ман кун ака. бача! бача! чикор мекунӣ? савғотӣ мебарем. чӣ хел зебо аст, савғотӣ мебарем. шарманда накун. рафтем. кори кардаги шавӣ. дар ҳама кор худатро куш мекунӣ ака. моро касе надид, гирифта мебурдем савғотиро. биё мон.
ака дарвоз мерем, дарвоз. Фарух, дарвоз меравем, а? من میدونستم این قدر خوشحال میشویم و برنامه سال نو ملودی رو در درواز ثبت میکردیم. مون اون برنامه مهم که дарвоз меравем. дарвоз меравем. میدونی مردمی درواز چگونه مردمن؟ چگونه؟ مردمی شوخ طبیعت. اکنون به اندازه تو نیو به هر حال لطیفه‌های خوب میگوین. من لطیفه‌هایشون رو نمیدونم ولی همین توقی‌هایشون بسیار زیبا بوده است. در سر توقی‌دارت جانم دوستم معقول شد. بسیار زیبا، بسیار محقول شد. ما گیر بینم به سر ما کتادی. نفهمیدم. ابا شما لطفا نقلش کن. اوه این برادر ما گام میزد است کو. ابا شما چرا گولم؟ یک بچه دروازی خب لای دریای 5 آب نوشی میبیاد. وقتی که آب می‌نوشد توقیش از سرش میافتد و دریا میبرد. خب لای دریا از قفای توقیش میدود نمیتوند گرفتن. بعد بالای سنگ نشسته گریه میکند، توقیش رو نگاه کرده گریه میکند با حسرت و برای علم دلش رو تازه کردن میدونی چی میگه؟ خب چی میگوید؟ میگوید که نابود ببورش بینم به سر ما کتبی. برادرم یک موسیقی ما گوش کنیم. تشکر اکا، بسیار موسیقی خوب. بباشه که تو بشکستی. فاروق فکر میکنم که راننده مناسبی شد. اینجا نباشد یک جایی که رفته کمی شکممون رو سیر کنیم، بسیار گرسنه موندم. رومیز اینجا آشخانه نیست لیکن هر خانه ساکنی دروازی مثل آشخانه است. به ملال قبول میکنن. اکا این طرف استید. ببین اکا این دروازه میدره. بیم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. بیای بچه را صدقه بیای در قدمات صدقه نوروز بیای. مبارک. خدا نوروز شما مبارک. بگذاری بشینی بگذاری. سلامت. بیای بلو بگذاری. بیاین بچه‌ها. شومده شومده. شامده نوری دیده تاج سر. رحمت. شامدن بسیار خوش آمده به امی دروازی باستانی ما. رحمت. اپای میسره برای مهمونای ما را یک کم تشیر کدو بیارید. خسته شیان از راه دور آمدن. شما چه خیلی اومده در راه و سوز راه بودن از آب نکشیده این میگم. راه آینه بارید. به شرف جناب اولی محترم مولی رحمان راه ما از سر درواز میره وگای بیام. وگای میای ام طرح که وحدت شهر نشنده برای راه آینه برینن. شکر گذاریم از جناب اولی و به همه خدمت هایی که کرده است به همه وطنهای کوهستان ما را این چقدر چیو کرده است نطق ها کرده است در راه هایی که به کلمه و خورق و جور میروی. خولا جان شما این رو چگونه اومده میکنید اینقدر بامزه است؟ این شرکتور اوقاتی همین میلی ما در وزیون به حساب از خدمت الایام این کدور برای همین گذراندن چوربینی های نوروزی تیور میکنیم. شرکتور کدور تازه میکنیم بعد میدهش میکنیم در دیگ میدوزیم کمتر اوش که برومد شیرانی میدوزیم میجوشه مرمرک. بعد این با اگر که هست هر نمودی کدو میگرن امی کدو اگر که یک میده بیمزه باشه ما در درون امو کدو کمتر شکر میدوزیم نه بود میدوزیم که مزهش خوشمزه بگیره. برای ها این امی کدو چند نمودی خوراک تیور میکنن. هست کدو سمبوسه تیور میکنیم منتوی کدوگی میکنیم. خولا جان
امکانیت باشد یک کاسه دیگر بیاره بسیار مزهش دادی کدو چیزی به مزه خیلی برای میقه ای پیر شوی امین میدوره کدو خیلی آش توب شوه ندیر بگی میسره کو یک کاسه گشت بیار بای دادرمونه بچه‌مونه نوشی جون تو گرک شومده چلاکی برومد کدو ویرون میگره دیگه برای میخه همین نوروز آخرین همو خوراکی میکنیم در نوروزیه شیر کدو را میکنیم ها این کدو خودش هم یک چیزی معموله این همه چیز کدبونوز تیور میکنن برای دورگیش برای لذتش رحمت کلان بابخیز مکه با رحم و دورتره میشته یک خود دیگه تو میکنیم رحمت تو میکنیم با بیوه بینویخش منظره دروازه با شامده هزار خلق پیش تو بیوه بود دیگه خوب بسیار خوب با مزه بریم در یک کمی داده باشم یه بچه ای بست بیا رفتیم دیر میشه شما روید من یک چیز را فراموش کردم زود بیا کس فاروق لبای لیکن اینجا هوا زود تغییر میفته است فصل بهار همین خیلی از گاه باران گاه ابرناک گاه شده طبیعت کوهستان قانونهای خود را دارد یا انا اینجا دهه ما السلام علیکم السلام علیکم فاروق جان سلام تو کو روزوی باشم البته خبرگیری اومده نوروز گذرونی مبارک الله شما نه آفرین رحمت اینجیم خدا را باباش بقپش دست در اومده از درا بیروشه خلا خلا باباش بقپش اما تینجی از خونه شکر تینجی های فاروق تو کیم چخی صدای غلغله بفکر بقپش باباش خلا جان السلام علیکم خلا السلام مهمونه هیچ السلام خلا جان همکاری من است از دوشنبه این تینجی رو همکاری من آورده عذر بچه این کس دز نیستن خلا جان ما برای نوروز تو مبارک بچه ما خونه براری دارن دختر رو در تریزر مبارک پیش نوروز خونه در تازه میکنن خیال کردم دز دای بخشی بچه بگذاری یک چای تو کنیم بچه رحمت ما با جای چای شتا خونیم بیا رفتیم عذر خلا جان ای بچه میسوی بخیر سلامت باشین ای بچه تو چیکار کردی؟ با خونه مردمی بیگونه کجا میدروی؟ تو خودت گفتی که در درواز همه خونه ها با مثل آشخانه بعد از آن
شرکتو خرید میمونده. او مهمانواز گفته این منوی آنو ندارد که هر دری بازی دیدی در اومدن گیری. ای دوستان لیکن دخترانی درواز بسیار دخترانی زیبا بودند. خیر بعد چی فکر کردی؟ انا این خانه بابی زرین است. ای بچه ایستو کم شتا خوردی؟ ایستو شتای کم خوردی ای بچه ایستو. سلام دخترها. سلام. زرینه تو در اینجا چیکار میکنی؟ اینجا خانه بابیمه. در نوروز به خانه بابیم اومد. آمینه خیرت هم همینجایی؟ سازی رامیز؟ خوبم. مرا زرینه دعوت کرد. بسیار خواهش داشت آوردم. انیکترش راه دور بود، برایش همراه لازم بود. برای همین آورد. انا این گپ براست مونندتر. چی ناراضی آمینه؟ نه یکن شوخی کردم. ده به خودش هنر یاد گرفتیم. باز باد و هوای زیبا دارد. درست. بچه ها نان گیرید نان. ببینید ما تنها در گپ استا نه. بسیار بلازت. رامیز چی شد؟ شاخ شدی؟ رامیز چی شد؟ شاخ شدی؟ هیچ میگم نانهای پخته‌تان بسیار بلازت. او نخوردی کو؟ ای بچه درواز اومدیم درواز. خیز میرویم. بله درواز اومدیم. آشینه خوراک میخورید بعد میروید. تشکر خوردیم بسیار بلازت. پدر و مادر رو باید بینیم. تشکر. خیر بعد بیاید همراه میشینیم. بله حتما میایم. نانها رو تمام نکنید. ما باز برمیگردیم. نقش شد که اومدن. ها. میگم دخترای درواز در برابر دخترای خشون بودنشون بسیار دخترای هنرمند بودن. بله. چی فکر کردی؟ میگم من همینجا زن بگیرم. خونوار یک روز نشسته درواز استند در زنگیر شدی؟ لیکن بسیار بچه خوشتوله ای اگر همین شب روزی نوروز به هر خانه دروازی دروی رد نمیکنن. میتیه. با شرطی که پدر مادرت باشن. ای واه من پدر و مادرم رو از اون لب دنیا چه به اینجا دعوت میکنم. تو چی خیال کردی زنگیری آسونه؟ یک بار زنگ زنم. زنگ زن. خیر بچه ها موضوع مفهوم شد فهمیدید اگر یکون سوال پیدا شود با جواب میدیم پرسید. الو دادا. چه کار داری؟ هیچ. اگر همش خوب می بود تو زنگ نمیزدی تیز تیز گپ زن. چی میخواهی؟ یک بار به درواز میآیید؟ تو در دروازی؟ بله من همراه همکارم فاروق به درواز آمدم. هوای خیلی خوب دارد. نوروز رو یک جا جشن میگیریم و بعدا میرویم. شف نگو مقصدت انیقتر گوی؟ مقصدم زن. نفهمیدم. میگویم که من همین جا یک دختر یافتم با من خیلی پسند اومد. می اومدید برای خواستگاری؟ بچه ها درس ادامه میدیم. اگر یکون چیزی پیدا شود پرسید. من جدیم دادا. من نویس. جدیم دادا.
خوب بود دوستم خوب بود ای ابری بهار مژده این نوروز مبارک ای ابری بهار مژده این نوروز مبارک نم نم تو بیبار مژده این نوروز مبارک چه کرسی؟ تخمبازی کرسیم آخه این تخمبازی برای کودکان نیست، این برای کلانسالان است. یک از تخمبازی برای کودک است، برای کتنان نیست. تهکه السلام علیکم. سلام علیکم. پسر جان این بازی کودکیه. چه کودک؟ خب این یک رمزی ان بازی نوروزی است که از ما کودکا بازی میکنند. ان خب این یک حیات است. خم سفیدی هست. خم در مردم درواز سفیدی رمزی پاکی است. ما برای این قدر اول کودکا بازی میکنن، برای این قدر کودکا تخم جنگ ما میگوییم، تخم جنگ با کودکا میگیم، خوشحال میشن، خرسندی میکنن، بازی میکنن. اگر تماما یک بار امتحان کنم میشود؟ اجازه است مرحمت. اوی خوم است کو؟ بچه جان بخشش تخم خوم است. ما در نوروز تخم خوم قطعی بازی میکنیم. تخم پخته هم بازی میکنیم که تخم خوم سیازر بازی میکنیم. ای نه بگید من بیارم این فروخ بیارم بخشش کار اومد متحدی همه ماله و شیدای بهار است جانی ما بیا مژده نوروز مبارک جانی ما بیا مژده نوروز مبارک ای ابری بهار مژده نوروز مبارک ای ابری بهار مژده نوروز مبارک نم نم تو بیبار مژده نوروز مبارک نم نم تو بیبار مژده نوروز مبارک نم نم بیا فروخ چی گپ است اینجا؟ اینجا خانه ما. انی خونه خودتون باز شتا نخوریم. نه دوستم بیا ملال خانه ما. انا مادرم. بیا. بیای در بچم جونمه ای کام است. السلام چه سلام نزدیک شمالای کی جاش نوروز مبارک شمالای نوروزی نوروزتون مبارک اره. رحمت یک از دوستی من رامیز. شما مبارک. بیا بچه. تشکر شامدی بچه جو. شامدی بچه جو بای دروازی ما و حال یک زنی دروازیش میده من اینجا میشینه خطی ما. ای در زبان جانم چه در زبان جانم. داغ خدشین مال خودش نامه باباش زنگ زد سومایست است. بابا منه دادم زنگ زدم سبزه گوری بابای من یک وجب شده. چی کمه؟ این گشنه مونده سرچرچی گفتی سال این سرجفتی داریم خراک تیاره. سرجفتیش چیه؟ رفتیم من بهتون نشون میدم. ولش رفتیم. دوستم انا این رو سرجفتی میگوین. ای بچه شما حال و هم زمین ها رو با گاو جفت میکنید؟ نه رامیز در هر خانه در هر خواجگی دهقانی تراکتور موجود است برای جفت کردن زمین. اما چون انا پاس میدارم با برزگاو آغاز کردن رو در شاخ برزگاو ارد و روغن میکنن. این همچنان زی فراوانی برکت است. شاده شوی کار دهقان حاصل شود فراوان. برکت در تاجیکستان ردی کلی همه بالا. зарина масалан дар минтақаи хатлон ҳам наврӯз анъанаҳои зиёд дорад, аммо анъанаи ортақсимкуниро ман бори аввал мебинам. Ин чӣ анъана аст? дар дарвоз мардум ба якдигар ор тақсим мекунанд, яъне сафедии нишонаи покӣ. ای رحمتالله از دوره مکتبی تا خوزیده در عشق ملکه سوختیم. راست لیکن ندومه که دلش چی بیاون. خیلی خوزگاری رو
دلی آچه بیا دلی بابا بیا دوره بخوری رفت زمینشون پابر که اگر نشود چی؟ میشود دوره نوروز خواهش هیچ کس رد نمیکنه. خاله جان نوروز مبارک، نوروز مبارک. خوش آمده نوروز تو هم مبارک باشد، مبارک باشد. تشکر. ای غنچه خندیده نوروز مبارک، ای چشمه جوشیده نوروز مبارک، ای حسن برازیده نوروز مبارک، ای جان و دل و دیده نوروز مبارک. بازم نوروزت مبارک باشد، مثل همین ارد بختت سفید باشد، رنگ بهار همیشه عمرت و زندگیت سرسبز و خرم باشد. تشکر زیاد. نوروز شما هم مبارک خاله جان. سلامت باشی دختر جان. رحمت. به ماهی رو خد شو شامی تاره دلکم، دور است همیشه به مداره دلکم. ای تازنی حالی قد بلندی لبیا، ای به دوست چو چشمیش باره دلکم. ای دلکم وای لیلا خوش دلکم وای، شیدا خبر ندارد شیرین از دلکی من، لیلا از دلکی من. داغ در دلکم مزار داغ در دلکم، جوری هم لاله های باغ در دلکم. شبها پی هم داغی سراغ در دلکم، کو دوست گذارد یک چراغ در دلکم. ای دلکم وای لیلا خوش دلکم وای، شیدا خبر ندارد شیرین از دلکی من، لیلا از دلکی من. این بچه رحمت الله و همدیهای ما است. سرود میخوانم صدای خوبم دارد. همین هم سرودخوانی شد من از این ده خوبتر میخوندم. من سرودخوانی تو رو ندیدم و که نفهمیدم این تمسخر به رحمت الله برای ای دلکم وای لیلا خوش دلکم وای، شیدا خبر ندارد شیرین از دلکی من، لیلا از دلکی من. غابای کجا شده دادا؟ اومده ایستادیم. چی بود؟ هیچ کم تر دیر شد گفتم یک بار پرسم. با موشک نه با اتومبیل اومده ایستادیم اخیر. بعد منظره های خیلی زیبا هستند، تماشا کرده اومده ایستادیم. دادا تلفن رو یک بار بر راننده میدهید؟ بله. اکا جان شما چند قدر وقت که راننده هستید؟ چی بود؟ او کمتر سرعت رو بلندتر کنید آخر از 60 بالا راه خوب است. اقلا از روی 100 بیایید. ای از کجا میدوند اکا؟ بچه زنگیر است، بی‌طاقتی میکند. اسبگیر و زنگیر دیوانه میگن اکا. برادر من شنیده ایستادم. من شکر از سلامتی هم یگان مشکلی ندارم. شما همین قدر کار کنید که تیزتر بیایید آخر دیر شد. اکا این بچه خطونه شما این قدر آرام این بچه باشد این قدر. ای اکا جان با پدرم کارت نباشد، تیزتر بیا اینجا تشکیلی. در داشت یه گپ از همین سر میکردی. داغ در دلکم ازار داغ در دلکم، جوی هم لاله های باغ در دلکم. شبها پی هم داغی سراغ در دلکم، کو دوست گذارد یک چراغ در دلکم. ای دلکم وای لیلا خوش دلکم وای، شیدا خبر ندارد شیرین از دلکی من، لیلا از دلکی من. ای سروقدی لاله رخی گیسو بریده، میجگان و دو ابروی بزه تو کی دیده؟ سیمین تنی و چشم سیاهی تو قشنگ است، زلفی کجی تو در بر رخسار خمیده. بزم گل در چمنی نوروز است، دور گل فکنی نوروز است، تا به گردون سخنی نوروز است، تاجیکستان وطنی نوروز است. رحمت اکا. نمی ارزد اکا نگو.
نیکی این بچه گذار. عجب زیباست این دروازه دختر، گلی گل هاست این دروازه دختر، میان اختران آسمانی مهی یکتاست این دروازه دختر. نوروز برای تاجیکستان خواهم، هر روزی نوش زفر دو چندان خواهم. چون تحفه نوروزی در این فصل بهار، استاره وحدتش درخشان خواهم. ای رحمتی کلام رحمتی کلام. سگلی زیبا. نوروز شد و کار عجب خواهم کرد، من از پدرت تو را طلب خواهم کرد. ای بچه تو چیکار کردی؟ نوروز شد و زمین ز گل صد رنگ است، سازی دل عاشقان به صد آهنگ است. او را که از آن به دل نباشد ذوق، رفته است بزن که آدمی یا سنگ است. اما تو را جستجو دارم دوستم، فکر کردم گم شدی. خواستم کمی تنها باشم در هوای تازه. اینجا به تو معقول شد؟ از حد زیاد. این گل برای کیست؟ این گل برای سوال. چی سوال؟ سوال که آیا من در حقیقت عاشق شدم و یا اینکه اینجا با من پسند آمده. اینجا فرقی کلان دارد. میدانم اگر من ملکه را به شهر ببرم، آیا او را از این همه دور کرده میتوانم و یا اینکه شاید من خودم باید عوض شوم. دوستم، اینجا مردان را از روی توانمندی میسنجند. بله، فهمیدم. من کوشش میکنم. اگر موفق نشدم با عیب خودم، ولی اگر موفق شدم نه برای به دست آوردن بلکه برای مسئولیت. آفرین دوستم، انا من این جواب را انتظار بودم.
салом. салом. Ман дирӯз агар ман дирӯз ҳама чизро фаҳмидам. чиро фаҳмид? ки ту зуд тасмим мегирӣ, вале намедонам оё устувор ҳам ҳастӣ? худам ҳам намедонам, вале дишаб хеле зиёд фикр кардам. фикр кардан кори душвор нест. медонам, дуруст мегӯӣ. ана ин ҷавоб дуруст аст. барои ҳамин мехоҳам чизе бигӯям. барои ман гул, шеър, тӯҳфа муҳим нест. инҳоро ҳар кас мекунад. вале агар ту ростӣ мехоҳӣ, мехоҳам бинам ки ту барои ин ҷо чӣ мекунӣ, на барои ман. ман чӣ кор карда метавонам? дар кӯҳистон об худ аз худ равон намешавад. ҳар баҳор мардум ҷамъ мешаванд, ҷӯйбор тоза мекунанд, бемузд, бетамошобин ва бегап. агар роҳ баста бошад, об меистад. агар об истад, бӯй мегирад. фаҳмидам. ин шарт нест, ин меъёр аст. агар иҷозат бошад, иҷозат ман аст. роҳи об ҳам кушода шуд. سلام علیکم اکا. سلام علیکم. خوبه تنجه؟ شما از همینجا می؟ ما همی چه؟ میدونید خونه فروخشون در کجا؟ کدوم فروخه گمی؟ فروخی روزنامه‌نگار آخر. بچه یکی دادی خدا. بله. امو بچه زردکی خشچشمکی گرم روی که در تلویزیوری سفینه کار میکنه. خودی خودش. بشناسمیش و همسایه‌مونه. خونش ها در نمو تارد. با فکرم همی شما مهمونه تنجی هستی؟ ها مهمون. تنجی از کجا؟ آوارگی سرگردانی. با خیره؟ پسرم در همینجا با یک دختر دل بسته است. آخر بچه بیاخ بین 5 سال به شهر روان کردیم که در شهر زندگی کند و زن گیرد. باز از دیه زن گرفتن میخواهد. اونم از کجا؟ از خودی درواز. راه طولانی نمیگویی. آوارگی سرگردانی، خراجات زیادتی. باز میدانی چی؟ مادرش در شهر برای او یک دختر تک چشم کردگی. اگر از این کار آگاه شود به فکرم دلکف می شود. راستش را گویم
خودم هم اینقدر راضی نیستم. لیکن علاج نداریم. یگانه پسر است. چیکار کنیم؟ شما زیق نگرید. اول بری شما دخترک ببینید و اوما با برشناسگره. حالا بعد میبینی که همه کارو خوب میگرن. ای اویلش چیکار میکنی؟ همین درازی راه و سرگردانیش بس. عروسم اگر راضی شود از اینجا بریم به فکرم پایش دیگر دروازه نمیبینه. خیلی نگوید، شما زیق نشوید. به فکرم شما شلپرش یگیه. بیایی بریم خونه ما، یک پیاله چای میخوریم، بعد دم میزنه. انا بعد میبینی که همه کارو خوب میگرن. حالا وقتی چای خوری نیست. تشکر. خونهش درم بالا گفتی؟ این الان رقتی رفتن. تشکر. خب مالش توکل به خدا. خلاص خونش خیلی در بالا بوده است. خاله جان این خوراک چی نام دارد؟ این اتاله آش نام داره. در دیگر جا این آشی بریده میگن. بانوان دروازی برای آماده کردن این خوراک از چی استفاده میکنند؟ اول کمچه میدوزیم. یک علفه رنگی پیاز نیست. بوش شروع بعدی او بعد پیاز انا لوبی و نخت زردالو و قروت انا سبزی و علفای ریحانی تر ریحانی قاق. امی اتاله آش که گفته میفهمیم که این امی چی اتاله. معلوم است که بسیار بولذت است. درباره چگونه آماده کردن زبالک چی میگید؟ زباله را نمکاو، یک دانه تخم، آرد سفید. همین خمیر سخت کش میشوریم، تنک میکنیم میبریم. تمام. همین که آب جوشید توپش میاندازیم. بعد خوراک نو میشود آماده. السلام علیکم اهل ده. سلام دادا جان. آماده رسیده. سلام علیکم امک. السلام. نوروزتان مبارک باشد. مهمان ناخوانده قبول میکنید؟ ناخوانده چی ما از سحر شما را انتظاریم. جان شما درست هستین نازین. خوب هستین. شما چطور ناز خوب؟ کارتون خوب. مرحمت گذاریم بیاین. خوش آمدین امک، خوش آمدین. نغز آمدید. معلوم که نغز آمدید. معلوم. تشکیلی کنی برادر عزیز؟ تشکیلی می شود. ای برادر کمتر صبر کن. ما 2 روز شد از انتظاری چیزی نخوردیم. تشکیلی می شود. رو خوراک تیار. خوراک بیار. نیک روز. آبی دست گیر. یک دستورش تشکیلی می شود برادر. سلامت باشید. رحمت. سلامت. انا این خوراک ملی ما آشی بریده تمام رستنی های شفابخش درواز در داخلش هست. آماده کردنش هم خیلی آسان. با اشتها. سرم این خوراک در منطقه های ما هم هست. بله اون رو در درواز اتله آشی گمی. در 2 روز لحن خود فراموش کرده است. خیریت که پدرش فراموش نکرده است. نه. تشکیلی تمیای برادر عزیز؟ اکنون تشکیلی می شود. خیر. کنین جوشین. گپ هر طرف نبر. مرا برای چی دعوت کردی؟ اینقدر راه دراز. سرگردانی. با جای من تو گپ زن.
амак ҷон, писари шумо бо як духтари деҳаи мо ошиқ шудааст. духтари хуб аст, ҳунарманд, оилаашон оилаи хуби деҳаанд. падараш оҳангар аст. چهل دختر چهل زنگیری تو با یگون کس مسئولیت میکنی یا نه؟ خیر یک با اویلشون صحبت میکنیم بعد معلوم میشه. میشود امک میرویم. ها فاروق السلام علیکم. السلام علیکم السلام علیکم. شنیدم که اومدی با دیدار بینی توانیم نوروز ها مبارک شوند. عرفات نوروزی روزی به شما پروردگار. بگذارین نکن. زنده باشی سلامت باشی. بگذارین نه بالا. مهمانم داشته ای خیلی خوب خیلی خوب. سلام علیکم مهمان. خوبه نغزه. آفرین آفرین. خوش آمده به دروازه ما. خوش آمده خوش آمده. رومیز اتولای آش بیار. بیا به همه مهمونان یک لطیفه بگم. مردمی درول بسیار مردمی ظریف‌تر و لطیف‌تر هستند. توای این عام ناموای خونده سردار بوده که طالب خنگ از زندان اومده است. یک مدت بیکار مونده که طالب بیا قطعی کار میکنیم. قطعی کار کردن طالب گفت چه کنیم که این عام وظیفه بگیریم. شیرین کاما را پرتر داده است. وظیفه را گرفته است گفته است که این عام جو چا بکنم آخی. رزق روزی ازلی است. گفته است ها بدون رزق روزی ازلی است، نیک برای تو ازلی هم است. سرمای زمستان بگشت، یک سال عمری من گذشت. 13 بدر میرم بدشت، بر دشت و کوهستانی رشت. چهارشنبه سوری آمده، با نار و نوری آمده. آن راه دوری میرسد، سودی صبوری میرسد. با حاجی فیروز میروم، سراغ نوروز میروم. میرم از آتش میپرم تا پاک شود جان و تنم. اندوه و حسرت ها و غم، درد و کدورت و علم از دل به بیرون میتکم. دل را مصافحه میکنم، بر روی دیوار دلم عکس تو را جا میکنم. زیرا تو نوروز منی، بختی علم سوز منی. انگیزه عشق خدا در قلب فرسوز منی. زیرا تو نوروز منی، زیرا تو نوروز منی. همین پس پدر دختر. السلام علیکم اکای کریم جان. السلام مونده نباشه. و علیکم السلام. بیا فاروق جان. بیایی. کاراتان چخیل؟ رحمت رفتیستن. سلامت باشه. این کس پدر همکار من. خواستگار به دختر شما. با همون خاطر نزد شما اومدیم گفتیم یک صحبت کنیم. شما خواستگار بای دختری منه. رای دراز خراجات پر بیچاره زنش وهمید ددلا هر روز به خونه باباش اومایه نتونمه. خیر کمتر نافهمی شد. نه یکان میدان نافهمی نیست اینجا. نافهمی نیست. مقصد همش معلوم.
نه برادر کمی خسته بودیم اصلا اگر راضی نمی بودیم ما به اینجا نمی آمدیم خیر مقصدتون معلوم ما فهمیدیم فلک دادو فلک دادو فلک دادو فلک ای دستی تو صدا دو بیدار همان روزی که تقدیر می نوشته فلک ای بخت من یاری نمیداد فلک ای بخت من یاری نمیداد شما راضی؟ حالی اول شما بری بچه را بیاری ما یک رنگ روش ببینیم قوت قابلیت را بسنجیم انا بعد آمینه چه خیلی نقص شد که آمدیم ها استراحت کردیم راحت شدیم ها نصیب باشد توی هم میشود ها این رامیز هم بالا بوده است در حال از اینجا عروس یافته شنیدم که الکه حتی با خواستگاری هم رفتن دخترها توی میشود توی آشی توی میخورید ها حالی این خدر کتگی نکن میگویند که اون دامادم بد نیست با مغلوب نشوی که شرمنده کنی شما از کجا فهمیدید؟ اینجا دهه است دهه شمالک دارد شمالک خب بچه ها آماده ایم همه خب سخت بسته مردانه اگیتونن نشون ده آمده سر کریم بله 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 رانی جان تم بیا تم خونی کوهستانی داری تو پهلوانی کوهستان هستی بیا بکش بچه جان بارک الله بارک من راضی نیستم یه حرام بازی به این همکاراش یاردمش کردن حتی پدرش باباش اومد یاردمش کرد من راضی نیستم یک است برای همه برای یک است اگر راضی باشی مطرح به مسابقه سنگ دعوت میکنم راضی باشه مرحمت من راضیم خب که سنگم گیره بیاری با ایجاره سنگم بیاری انا اونجا اینش باز چی؟ این سنگ بخت است و به طریق مخصوص برداشته می شود. چی خیال کردی که دختری دروازه بردن آسان است؟ من راضی نیستم این بچه دهات است این بازی ها رو میداند حتی همین سنگ به او کمک میکنند من راضی نیستم بیا یک جور رویم آخر همه برای یک کس بکنیم درجهش ما نیستیم بحث تمام من راضی از کی شروع کنیم؟ خب ای کسی شکایت کرده است مرحمت اول شما بکو جای دستا بیو
به یک دست به یک دست. خیلی کردی. همین چیزایی در طرفای ما چهارشنبه سوری می‌جویند. هنه مهمونی عزیز ما شبی برویج در ما میگن و منو یک شبی بزرگ که مردم هیروی علو میپرن مقصد که گناه هاشون میشن و از طرف علو میگن که ای علو زردی روی منو بگیر سرخی رو تا بای منو بده و همه مهمشون که مردم در این شب یا همسایه باشه یا رفیقا باشن دوگانا باشن شبی آشتی اونا آشتی میکنن همه گناه های یکدیگر هم میبخشن تا نوروزی دیگر باز برای کار توفیق میکنن. آفرین من همی خیلی اناله داریم. آفرین مبارک در عشقی تو پری جیگر می سوزد از آقا علم عشقی بسر می سوزد سودایی که در نهادی پروانه رسید بخد بریشم بالا پر می سوزد سر بیشوی پگاوا دای رفتنای سرمشی شتا چی کنم نشستنم بهتره سرشنم شویه خانه آچش بهتره سرشنم شویه خانه آچش بهتره گلارو سکسر بی باف پگاوا دای رفتنای سرما بافته چی کنم نبافتنم بهتره
سرشنم بافه خانه بابش بهتره سرشنم بافه خانه بابش بهتره گل روز کرتا بی پوش پگواده رفتنای کرتانا می پوشمه نپوشیانم بهتره کرتانا می پوشه خانه ای آچش بهتره کرتانا می پوشه خانه ای آچش بهتره گل روز کوشه بی پوش پگواده رفتنای کوشانا می پوشمه نپوشیانم بهتره کوشانا می پوشمه خانه ای بابش بهتره کوشانا می پوشمه خانه ای بابش بهتره گلی گلگونه کمه شاخه رنگی نکمه شانه نمه شینای در سری بیش مویا کمه شانه نمه شینای در سری بیش مویا کمه این بدی بلند سایه لبی جر باشد در سایه ای بد یک سله دختر باشد من مار شوم غنچه کنم نوده ای بد بیچاره کسی عاشقی دختر باشد باز همین حال برقص آمده است یاری دلدار برقص آمده است باز همین حال برقص آمده است یاری دلدار برقص آمده است گسوی پر تب و تابش نگرد گسوی پر تب و تابش نگرد گویی آمار برقص آمده است گویی آمار برقص آمده است گویی آمار برقص آمده است شو در آمد خانه چشمان شامستانه در دستی گل دستمانه چشمان شامستانه شو در آمد خانه چشمان شامستانه در دستی گل دستمانه چشمان شامستانه در دستی گل دستمانه چشمان شامستانه بیایی مرحمت خوش آمدید فرزندانم بخت و اقبال همیشه همسفر زندگیتون باد همیشه مثل نوروز شکوفا و زیبا باشه راتون سفید بخت همیشه یاد شما باد آمین ای شای من می رود نوشای من می رود شای من می رود نوشای من می رود ای عجب جوانی قد بلند نوشای من می رود شای من می رود نوشای من می رود ای موی بهارش است جان نوشای من می رود شای من می رود نوشای من می رود ای کشتی به دریا می رود نوشای من می رود شای من می رود نوشای من می رود یارم به صفا می رود نوشای من می رود شای من می رود نوشای من می رود در نوروز توی هم شد رومیز هم زنگ گرفت ها ملیکه از کوهستان
آب روان است. راهش گشاده است. خودش نمیشد. میدونم. هر روز. هر روز. راهت روان باشد.